بعد از معرفی کابینه پزشکیان به مجلس و بعد از اینکه تقریبا همه اعضای مجلس به اون رأی دادن و وزیران معرفی شده به دستور و اشاره خامنه ای به نظر می‌رسه تایید شدن، حالا ظاهرا اینطور هست که نمایش انتخابات تموم شده و مجلس ارتجاع هم بعد از اینکه همه کابینه رو تایید کرده، انتظار این میرفت که جنگ و جدال ها کاهش پیدا کنه و حداقل یک دوره آرامشی بر رژیم حاکم باشه. اما خب اونچه که این روزها شاهدش هستیم کاملا برعکس این انتظار هست و حملات با شدت بی سابقه ای از طرف جناحین رژیم از سر گرفته شده و اتهامات خیلی تندی هم علیه همدیگه رد و بدل میکنن. در گفتگو این ساعت با آقای علیرضا مدنچی میخوایم ببینیم که در حال حاضر وضعیت درونی رژیم و شرایط مشخصا دولت پزشکیان چه قراره و چرا برخلاف انتظار جنگ و دعواها با شدت کم سابقه هم ادامه پیدا کرده. همراه هستیم با آقای علیرضا مدنچی. سلام میکنم به شما آقای مدنچی، خیلی خوش اومدین به برنامه امشب ما. من هم به شما سلام میکنم و تشکر میکنم از فرصتی که در اختیار من قرار. بله آقای مدنچی، این روزها روزنامه‌های حکومتی و همینطور موضع‌گیری عوامل و مهره‌های رژیم تقریبا پر هست از ادعایی درباره وفاق ملی یا وفاق در کابینه که البته هفته قبل هم یه خورده در بارش صحبت کردیم که چگونه است. اما خب دیدیم که توی این ایام اخیر به طور خاص تو هر چی اومدیم به سمت فاصله گرفتن از تایید صلاحیت وزرا، یک جنگ و جدال بی سابقه ای بین جناحین رژیم در گرفته. هر چند که قبلا این موضوع بود و اصلاح طلبها و اصولگرا به هم دیگه میپریدن، ولی خب الان خیلی خیلی بیشتر شده. سوالم اینه که بالاخره سرنوشت اون وفاقی که مدعیش بودن چی بود؟ وفاق، انشقاق، دعواز، شکاف، چه وضعیتی داره الان دولت پزشکیان؟ بله همینطوری که گفتید صحبت از وفاق خب خیلی زیاده در روزنامه های رژیم. اینا هم از مواضع مختلفیه. بعضی از اینها وقتی میگن وفاق در واقع آرزوهای خودشون رو بیان میکنند که خوبه که اینجوری باشه. بعضیا مثلا تحت عنوان وفاق به رقبا حمله میکنند و بعضیا هم در واقع میگن که این وفاق نیست و بعضا میگن که این نفاقه و انشقاقه. خلاصه از مواضع مختلفی این کلمه وفاق به کار میره. قبل از اون من باید این توضیح رو بدم که اصلا این کلمه وفاق ملی خیلی عبارت مسخره یه تو رژیم، چون که اصلا ملی که در این رژیم ممنوع بود. خود خمینی میگفتش که ملی خلاف اسلام است و همه رو اسلامی میگفتن که باید باشه. و اینا وقتی میگن وفاق ملی، عنوان وفاق ملی خب یک وفاقی است که با ملت، همچی خبری که نیستش که. این در واقع وقتی که میگن وفاق ملی منظورشون وفاق باندیه که حتی از این وفاق باندی هم خبری نیست. شما گفتید که بین دو جناح رژیم الان جنگ و دعوا هست و میخوام بگم نه، الان این فراتر رفته از دو جناح به اصطلاح اصولگرا و به اصطلاح اصلاح طلب. این در داخل هر کدوم از این باندا هم، خصوص اون چیزی که خیلی نمایانه در داخل باند بسا خامنه ای موسوم به اصولگرا، این شکاف رو ما به عیان میبینیم و حملاتی که در داخل این باند به هم دیگه میکنن خب خیلی شدیده. اجازه بدید که من به بعضی از این موارد اشاره بکنم تا اون وقت شما خودتون نتیجه بگیرید که این اسمش وفاق یا انشقاق یا هر چیز دیگه. اولا که این چیزی که میگن کابینه وفاق، این یه کابینه در واقع چهل تکه است و بعضی هم میگن که آش شل قلم کاره در داخل خود رژیم و کسانی که دور به اصطلاح این میز دولت میشینن کابینه کسانی هستن که با همدیگه کارد و پنیرن، از چون که یک ملغمه از همه وزرا و اعضای دولت‌های قبلی از احمدی نژاد و روحانی و رئیسی و اینا با همدیگه مثلا میخوان که دور هم جمع بشن، نمیدونم چی میخوان چیکار بکنن. و الان که بحث از حتی دیگه چیز اختلاف و مثلا شکاف و اینا فراتر رفته، یک عنوانی که در داخل خود رژیم بیشتر الان مطرح میشه عنوان دو قطبی سازیه. این دو قطبی سازی رو به خصوص روز 13 شهریور آخوند پناهیان از که از
آخوندای واعظ دربار خامنه‌ای هستش. این در مشهد در یک مراسم روزخونی که به مناسبت سالگرد شهادت امام رضا ترتیب داده شده بود، در حضور ببخشید قالیباف و پزشکیان اونجا حملات تندی به روزنامه کیهان کرد. یعنی همباندیای خودش در واقع. بله، که این حالا خود پناهیان که وابسته به خامنه ای، همونطور گفتم واعظ دربار خامنه ای، کیهان هم کیهان خامنه ایه. ولی اون میگفتش که آقا این روزنامه هایی که مثلا دروغ میپراکنند و اینها و مثل اسم برد که مثل کیهان، مثل اطلاعات، مثل جمهوری اسلامی که از بودجه دولت هم استفاده میکنن، در اینها رو ببندید. و خطاب به قالیباف که در جلسه حضور داشت گفتش که یک قانونی بگذرونید که اینها نتونن از این کارها بکنن. بعد گفتش که نشر اکاذیب خودش خیلی کار زشتیه، ولی بدتر از اون، خیلی بدتر از نشر اکاذیب و دروغ، به صورت دو قطبی سازیه و الان کیهان داره همین کار رو میکنه و بایستی درش رو بست. خب کیهان هم در مقابل به جوابگویی برخواست و گفتش که این شما در بد جای ایستاده اید، در جای نادرست ایستاده اید آقای پناهیان، و گفت که شما به جبهه خودی دارید شلیک میکنید. در یک مقاله‌ای که روز 17 شهریور کیهان منتشر کرد، اونجا به پناهیان یادآوری کرد که ما در سال 99 یادته که ما اومدیم ازت دفاع کردیم و حساب به دشمنات حمله کردیم. اشاره میکرد به یک دزدی که از پناهیان رو شده بود. بله. یک خونه خیلی مجللی با مثلا چند میلیاردی این از دزدی خودش خونه و مثلا چیز رو اینو ساخته بود. گفته بود هدیه گرفتم از دوستانم. بله هدیه گرفتم و اینا. کیهان در اونجا گفته بود که ما یادتم اونجا ازت دفاع کردیم و فکر میکردیم که الان بعد از چند سال تو اینجوری رو در روی ما وایسی. و این رو اونجا باش به اصطلاح به رخش کشیده بود و بعد تهدیدش کرده بود که آقای پناهیان ما از راه خودمان بر نمیگردیم، شما چطور؟ یعنی گفته بود که به هر حال ما این چیز رو که شروع کردیم ادامه میدیم. به این ترتیب میبینید که این آتش به اصطلاح اختلاف و درگیری و اینا الان افتاده به درونی ترین حلقه های خود رژیم، حلقه های باند اصولگرا و باند حاکم. این تو همین نوزی که الان شما اشاره کردین، حتی یه سری خبرها هم بود که همباندی های خود پزشکیان و عنوان مثلا اصلاحاتی ها اگه بخوام بگیم، اونا هم الان دارن حتی ایراد میگیرن. ظاهرا فکر کنم اینم وضعیتش هم به همین شکله. بله، خب ببینید هر کسی از موضع خودش به پزشکیان و این دولت به اصطلاح حمله میکنه، هر کدوم هم سهم خودشون میخوان، سهم بیشتری میخوان. با اینکه مثلا همین گروه پایداری و اینها نمایندگانی در دولت دارن، اما به این راضی نیستن و بیشترش رو میخوان. اون به اصطلاح همدستان پزشکیان در باند اصلاح طلب هم، اونها هم به همین ترتیب سهم بیشتری از کابینه میخوان و دعوا در واقع سر سهمه. و باز از همین اختلافی که و شکافی که در باند اصولگرایان یا باند خامنه‌ای افتاده، اگر بخوام بگم، لقبی حسینی که در دوره قبلی مجلس در مثلا عضو کمیته امنیت مجلس بود، این گفته بود که ما بایستی به این دار و دسته جلیلی و به این تندروها که اسمشون میذارن تندروها، ما خودمون اصولگراها باید به اینها کارت قرمز نشون بدیم و اینا نباید از این کارا بکنن. اینا کسانی هستن که حتی از شیخوخیت اصولگرایان هم پیروی نمی کنن. یعنی از اون ریش سفیدای اصولگرایان پیروی نمی کنن. اینا از ریش سفیدای اصولگرا که پیشکش، از خود خامنه‌ای هم در واقع پیش چیز نمی کنن، تبعیت نمی کنن. آقای مرنچی، الان یک شاید مثلا بتونیم بگیم یک تناقضی وجود داره توی این وضعیتی که این دولت پزشکیان به اصطلاح دوچارش هست در مواجهش با جناح‌های مختلف. چون به هر حال دیدیم که خود خامنه‌ای وارد شد به عنوان سردمدار این موضوع اصولگراها و مرشد اونا به اصطلاح، و خب از دولت پزشکیان حمایت کرد، تلویحاً همه وزراش هم تایید کرد، تصریحاً. بله، تصریحاً به قول شما اومد، اصلا درسته دقیقاً، و تاییدشون کرد. خب الان
شما اشاره کردین به جناح پایداری و همین جلیلی ها و اینا که بیشتر از همه سنگ خود خامنه ای رو به سینه میزنن و غلام حلقه به گوشش هستن و همیشه هم بهش استناد میکنن. چرا اونا پس الان به دولت پزشکیان حمله میکنن؟ بله، ببینید، هر کسی حرفای خامنه ای رو به نفع خودش تفسیر میکنه. اگرچه خامنه ای در همون صحبتی که داشت خیلی علنی و آشکار از کابینه دفاع کرد، گفتش که من تعدادی رو تایید کردم، تعدادی رو هم تأکید کردم که باشند و تعدادی رو هم نمیشناختم، اما در مجموع از پزشکیان تقدیر کرد که خوب تونست به اصطلاح مجلس رو قانع بکنه، یعنی روی موافق نشون داد به کابینه. اما این آخوند نبویان که به اصطلاح رأی اول رو در همین باند پایداری داره از تهران، این اومده میگه که آقا این که پزشکیان گفتش که این کابینه رو خامنه ای تایید کرده دروغ گفته و دروغگوه. ببین تو الان اینا خب به همدیگه خیلی حمله میکردن، اما با این صراحت که مثلا رئیس جمهور به هر حال نظام دیگه میاد میگه که اون دروغ گفته، میگه خامنه ای گفت من بعضی از اینها رو نمیشناختم، این جنبه حرفش رو گرفته. و چرا میگه که همه اعضای کابینه اینا رو مثلا مورد تایید خامنه ای هستن؟ بعد خیلی بالاتر از این میگه آقا سه نفر در این کابینه هستن که اینها در فتنه 88 دست داشتن و در اون فتنه قتل انجام شده و اینها شریک هستند در اون قتل ها و اینها قاتلن. ببینید چیز میزان شدت و حدت تضاد و دو بار در دو به سر مصاحبه این رو تکرار کرده که تعدادی از این وزرای کابینه قاتلن، اینها باید مورد پیگرد قرار بگیرن. قبل از اون هم رسایی هم گفته بود که پزشکیان به خاطر همین نقض به اصطلاح قانون اساسی باید مورد تعقیب قرار بگیره بر اساس بند فلان و ماده فلان و اینها، این محکومه و من محکوم میکنم، با این لحن ها صحبت میکنم. در واقع کار به جایی رسیده که حتی سایت مشرق که در واقع وابسته است و سخنگوی سازمان اطلاعات سپاه پاسداران هست، اون اومد و مثلا این پناهیان از در دفاع از پناهیان گفتش که این کارهایی که مثلا این جبهه پایداری میکنه دو قطبی سازی و این آنتاگونیسم سیاسی، آنتاگونیسم یعنی تخاصم آشتی ناپذیر، و شما دارین یه همچی کاری میکنین و این همون دو قطبی سازی سال 60 رو تداعی میکنه و به ایستادن شما رو در روی ولایت فقیه منجر میشه. حالا جالبه که بعد از این حرف سایت مشرق رسایی اومد گفتش که از آن این دو قطبی سازی دفاع کرد، گفت دو قطبی سازی که همیشه بد نیستش که دو قطبی، و بعضی از دو قطبی ها اصلا واجب لازمه، مثل دو قطبی میان حق و باطل، میان خیر و شر، و اینها چیزیه که این دو قطبی رو اصلا خود خمینی ایجاد کرده. یعنی اومد نه تنها بس از این عقب نشینی نکرد، بلکه گفتش که این دو قطبی، هر دو قطبی که باطل نیستش، و تعریفی که از تضاد بین خودشون کرد گفتش که مثل تضاد خیر و شر و دو قطبی اینجوریه. یعنی الان وضعیت به جایی رسیده که اینها تایید میکنن که بله دو قطبی و آنتاگونیسم یعنی تخاصم آشتی ناپذیر میان بانتا هست و باید هم باشه. بله. مدتی خب وضعیت الان رژیمو که خود خامنه‌ای بهتر از همه میدونه، چون خاطرمون هست فکر میکنم پارسال بود موقعی که خود رئیسی هنوز زنده بود، اومد یک تشری زد خامنه‌ای که گفتش آقا اختلاف با هم نداشته باشین و وحدت داشته باشین و فلان. الان با وجودی که خود خامنه‌ای وارد میشه سر موضوع تایید صلاحیت وزرا، یه اشاره میکنه یا تاکید میکنه که این طور هست میخواد هیچ درگیری رخ نده، چرا الان که با این جنگ و جدال به این شدت که الان شما گفتین به حتی به شکل تخاصم در سال 60 تبدیل شده، چرا الان وارد نمیشه و به اصطلاح به اینا دهنه نمیزنه؟ خب ببینید، آخه خامنه‌ای یک بار این کار رو کرد، یک بار با همین ورود خودش و با حکم بسیار این دولت رو، دولت پزشکیان رو که در واقع باید گفت دولت خودش، چون که همه وزرای کابینه به گفته
پزشکیان با تایید و دستور و حکم خامنه ای انتخاب شدن، اومد این رو از مجلس عبور داد و از توش این در اومد. اما کاری که خامنه ای کرد چی بود؟ تضاد رو به سایین کشمکش ها رو زد جارو کرد زیر قالی و این شکاف هایی رو که در رژیم ایجاد شده خواست با بتونه کاری اینها رو بپوشونه. خب این که وقتی که ماده اصلی قضیه هست، ماده اصلی دعوا و کشمکش اینا هست، حکم خامنه ای که نمیتونه اینا رو تغییر بده. مثل این میمونه که مثلا یک بیمار سرطانی رو، یک بیماری صعب العلاجی داره، شما با دارو و مسکن و اینا به طور موقت نشانه ها و آثار بیماری رو پنهان بکنید. مثلا داروی ضد تب بدید، تبش قطع بشه، نیمه مسکن بدید درش، ولی خب اون اصل بیماری اون زیر داره عمل میکنه، وجود داره و پیشرفت میکنه. خب الان هم همینطوره. خب الان هم خامنه ای وارد بشه باز مسئله حل میکنه که با ورودش اون دفعه اومد خودش رو در کانون دعوا قرار داد، به طوری که الان وقتی که مثلا این به کابینه به اصطلاح رئیسی حمله، ببخشید، کابینه پزشکیان حمله میکنن، در واقع به کی دارن حمله میکنن؟ خود خامنه‌ای. به خود خامنه‌ای، چون اینکه آخه این کابینه خامنه‌ایه. بله. و اونا میدونن اصلا خود خامنه‌ای. بله، اونا میدونن. و خب چیز ورود خامنه‌ای نه تنها مسئله رو حل نکرده، بلکه الان خامنه‌ای خودش یک طرف دعوا شده، اومده وسط. بنابراین هر قدر که خامنه‌ای وارد بشه، این منجر به فرسایش بیشتر موقعیتش در رژیم میشه و موقعیتش رو بیش از بیش تضعیف میکنه. ممکنه که نهایتاً باز وارد بشه، که البته بعیده با توجه به همین تجربه‌ای که داره حالا به این سودیا وارد بشه، ولی مسئله حل میکنه. این که خامنه‌ایه، اون که خمینی بود که گاهی وقتا وارد میشد تشر میزد و خورناس میکشید و اینا، باز موقتاً دعواهای بین باندهای مختلف رو کاهش میداد، دوباره از یه جای دیگه سر در می آورد. خب خامنه‌ای که اتوریته و اون هژمونی خمینی رو نداره، اون موقعیت رو نداره. بنابراین ورود خامنه‌ای هر قدر بیشتر وارد بشه، بیشتر به اصطلاح این بحران رو تعمیق میکنه و به لایه‌های درونی میرانه و خودش رو ضعیف‌تر میکنه، خودش رو تضعیف میکنه. بله. مثلا چی آخرین سوالم در رابطه با همین بحثی که الان با هم کردیم، چون الان توی پایان توضیحاتتون هم یه اشاره کردین به وضعیت خامنه‌ای و اینکه خب اگه وارد بشه ضعیف‌تر میشه، سوالم اینه که حالا شاید اصلا نشه دقیقی، یعنی منظورم اینه که تحلیلی از با توجه به تمام واقعیتایی که وجود داره، به هر حال الان موقعیت خامنه‌ای در رژیم تو چه وضعیتی هست، تو چه شرایطی هست، و اینکه به هر حال تصمیم گیرنده اصلی تو سیاست‌های کلان رژیم خود خامنه‌ای است، و فکر می‌کنین که این نقطه‌ای که الان خامنه‌ای قرار داره چه تأثیری می‌تونه در وضعیت رژیم، در معادلات داخلی، در روزها ماه‌های آینده و در موقعیت جهانی اون داشته باشه؟ ببینید، توجه بکنیم اصلا چرا این وضعیت ایجاد شده، چرا این به صورت دو قطبی به قول خودشون پیش اومده. در واقع یک کلان ضربه استراتژیکی رژیم دریافت کرده. سر چی؟ سر هلاکت رئیسی. و این افزون بر اون به اصطلاح ضربات پودکاست‌های تحریم ها بوده. یعنی اگر اینا رو کنار هم بذاریم، یک خامنه‌ای رئیسی رو از دست داده و در واقع به این ترتیب رؤیاهای خالص‌سازی و یک دست‌سازیش به باد رفته، سوخته. چرا الان شاهد این وضعیت هستیم؟ مگه قرار نبود که این مجلس مجلس یک دست و خالص باشه و تماما مطیع و موم دست خامنه‌ای باشه؟ چرا نیست؟ خب یک کسی که به اصطلاح پیش می برد و عامل به اصطلاح چسب این قضایا بود به نام رئیسی، اون از بین رفته، از میان برخواسته. و همون موقع اگر یادتون باشه رهبر مقاومت گفتش که این کلان ضربه آثار خودش رو در رابطه با رژیم به جا خواهد گذاشت و رژیم سوراخ سوراخ میشه و سوراخ سوراخ شده. خب الان اومده خامنه ای یک شامورتی بازی در آورده و پزشکیان رو آورده. آخه پزشکیان که نمیتونه جای خامنه جای رئیسی رو بگیره. رئیسی نقطه وحدت به سای این باندهای موسوم به اصولگرا بودن. الان این پزشکیان اومده با ادواتوارهای
به اصطلاح پوپولیستی و اصلاح طلبانه و اینا، یه البته مواضع و حرفاش متناقضه، بله. اما به هر حال یک همچین موجودی اومده، اونها نمیتونن به پزشکیان تمکین بکنن و تلاش میکنن که پزشکیان رو هرچه بیشتر بکشن به این سمت. اگرچه پزشکیان همه میگه من ذوب در ولایتم، همه مواضع که گرفته نمیدونم میره توی قرارگاه خاتم مجیدگویی پاسدار و بسیجی ها رو میکنه، میگه که من بسیجی، ما بسیجی بودیم، هستیم و خواهیم بود. میره تو وزارت اطلاعات، از اون آدم کشان وزارت اطلاعات تعریف و تمجید میکنه به عنوان سربازان گمنام که نه دنبال نام بودن نه نان. همین یا که دستشون در همه به اصطلاح جنایت و غارتگری ها هست، این میگه دنبال نان نبودن. علارغم همه اینها ولی باز این دعوا هست. اینا میگن آقا تو کسانی رو آوردی که اینها در فتنه 88 دست داشتن. ثابتی که یکی از باز همین نمایندگان این باند هست در مجلس ارتجاع، این گفته بود که وفاق به نفاق می انجامد. این یادآور چه حرفیه؟ یادآور اون حرف خمینیه که به منتظری گفته بود که آقا شما مملکت رو بعد از من اگر باشید از طریق لیبرال ها تحویل مجاهدین میدید. این هم در واقع همچون حرفی داره میزنه، میگه وفاق به نفاق می انجامد. نفاق منظورش کیه؟ منظورش چیه؟ یعنی آقا این خطی که داره پزشکیان میره، اگر که چیز باشه، این در واقع پلی خواهد بود که براندازی. یعنی الان وضعیت به یه همچه جایی رسیده. بنابراین بله، موقعیت خامنه ای در اثر این کشاکش ها، اگر در یک کلام بخوام بهتون بگم، موقعیت خامنه ای بر اثر این کشاکش ها تضعیف شده، ولی خب همچنان مثلا این موقعیت هژمونیک خودش رو همچنان که شما اشاره کردید داره، ولی این موقعیت هژمونیک لرزان و شکننده هستش با توجه به اون آثار شق و شکافی که در باند خودش ایجاد شده و با توجه به این حملاتی که میکنن، ممکنه که این موقعیت هرچه تضعیف بشه و به شقه در رژیم بیانجامه. یعنی کسانی یک باندی باز ایجاد بشه که رو در روی خامنه ای قرار بگیره و بایسته. اون چه که به خصوص باید توجه کرد، خامنه‌ای رو تضعیف کرده وضعیت بین المللی و منطقه‌ای هم هست. الان با این وضعیت غزه و وضعیت منطقه، خامنه‌ای همه بسیار اون سرمایه گذاری هاش که از طریق جنگ افروزی میخواد اونا رو پیش ببره، اینا برباد رفته. ببینید پس چند تا کلان ضربه خامنه‌ای دریافت کرده که به این ترتیب خودش رو در موقعیت ضعیف خودش و کل رژیم نشون میده. آقای مدنچی، قبل از اینکه این گفتگو رو با شما تموم کنم، یک سوالی که از هموطنانمون پرسیده که برای سرنگونی رژیم به نظر شما رئیسی بهتر بود سر کار باشد یا پزشکی؟ بله، هر دوشون این راهی که میرفتن به سرنگونی میانجامید، ولی اجازه بدید من در این مورد به یک نقل قولی از رهبر مقاومت اشاره بکنم که گفته بود که خطاب به خامنه‌ای گفته بود که اگر راست بگی بگذار تا سگ زرد به جای شغال بنشیند، منظورش پزشکی هم جای خامنه‌ای، تا ببینی که چه بر سر رژیم خواهد اومد. و بعد اشاره کرده بودند که این شق و شکافی که با بدن پزشکیان در رژیم بروز کرده در راستای قیام و گسستن بند از بند نظام است. این پیام رو آقای مسعود رجوی در تاریخ 16 تیر ماه دادن، یعنی بلافاصله بعد از بسیار در اومدن پزشکیان از صندوق. و الان آثار صحت این تحلیل و این ارزیابی رو به وضوح ما در صحنه سیاسی می‌بینیم. یعنی هیچ تفاوتی نمی‌کرد پزشکیان یا رئیسی؟ ممکنه که این سرنگونی با هر کدوم اینا خورده دیر و زود داشته باشه یا مسیرهای متفاوتی رو چیز بکنه، اما سرنگونی در تقدیر این رژیم نوشته شده. و این سرنگونی هم از کجا در میاد؟ از تضاد آشتی ناپذیر ملت ایران که خودشون الان توی نظرسنجی ها گفتن که آقا 92% مردم ناراضی هستند. بله. نه اینکه مثلا گفتن 92 بخشید گفتن 92% معترضند، یعنی تنها ناراضی نیستند، معترضند. اینها در یک موقعیتی که جرقه ایجاد بشه همون نیروهای قیام هستند و به هر حال این رژیم سر سالم به گور نخواهد برد. حالا
با پزشکیان بدون پزشکیان، با رئیسی بدون رئیسی، با اتمی بدون اتمی، اینا هیچ تغییری در سرنوشت قایی رژیم نخواهد داد. بله بسیار عالی آقای مدنچی، تشکر میکنم از شما به خاطر توضیحات بسیار کاملتون در مورد این سوال‌ها. ممنونم از حضورتون و اینکه بسیار بسیارم روشن به این سوالات پاسخ دادید. ممنونم از شما. خوش.